از عالم گذشتن سلطان شریفیچ برای ما یک درد است، یک حزن خیلی وزین است. روحشان شاد بود. سلطان شریفیچ در سیاست جمهوری، در معارف جمهوری، فرهنگ جمهوری خدمت‌های بسیار ارزنده کردند که ما هممون شخصا من مکتب همون کسا دارم. وقتی که در ولایت کولوب کاتب بودند ما محبت و صمیمیت بسیار دیدیم. وقتی که وزیر فرهنگ بودند تربیه همون کس دیدیم. وقتی که رئیس کینوی تاجیکستان بودند یعنی که ما در مکتب همون کس به وای رسیدیم و خیلی افسوس میخورم و هم میخورم که امروز در بین ما نیست. روحشان شاد بود. از همه مهم آن بود که بسیار آدمیت بلند داشتند و چون دارای سواد بلند که بودند مؤلف یک چند کتاب ها درباره بلند برداشتن ساحه سطح مدنیت و فرهنگ مردم، معنویات مردم و همچنین سالهای زیاد در آغاز فعالیت حرکت جمعیتی وحدت ملی و احیای تاجیکستان برای به هم آوردن تمام خلق‌های مملکتمان بعد از جنگ تحمیلی شهروندی کارهای خیلی زیادی را به انجام رساندند و از همین سبب در گذشت این مرد شریف، این انسانی که در ضمیرش فقط نیکی و در ضمیرش فقط انسان دوستی بود، برای ما یک فاجعه کلان محسوب می شود. من فکر میکنم خطا نمیکنم یکی بهترین کادرهای مردم جنوب تاجیکستان همون است و خود را در سطح عموم اتفاق و حتی بیرون آن شناختم. سفیرم در روسیه بود، وزیر فرهنگ بود، راهبر دستگاه بود. وقتی های مدش جنگ شهروندی در منطقه کولوب کاتب همون منطقه بود، کاتب حزبی بود. راستی که در کدام مقامی که سلطان میرزاشاه کار نکرد حلال کار کرد. دانشمند بود بچون چرا یک کردان بود در همه سطح، در سطح پارلمان، در سطح دولت، در سطح حزب، در سطح سیاست بین‌المللی و این از خود فقط نام نیک گذاشت. خدمت ایشان در رواج اقتصاد و اجتماعیات و سیاست تاجیکستان به اندازه بزرگ است. ما او را همچون نه تنها همچون یک وزیر بلکه همچون یک استاد میدونستیم. شخص بسیار حلیم، خاکسار، فروتن، به داد انسان میرسیدگی، شخص نکوکار و بسیار انسان عادی بودند. جاشان جنت باشه، روحشان شاد باشه. ما همه وقت تا که زنده هستیم انشاءالله از ایشان یاد خواهیم کرد.